یا حتی تو سرویس بهداشتیامون ما خیلی متفاوت هستیم نسبت به خارجی‌ها. اونجا میریم مثلا سرویس بهداشتی، من توی فرودگاهاشون میرم، نگاه میکنی انواع اقسام دستمال کاغذی، سشوارای دست خشک‌کن، صورت خود، اصلا خیلی تجهیزات، انواع اقسام مواد مایع شوینده، خیلی مجهز. وقتی شما در ایران تمام حواست باید به این باشه که در فقط بسته بشه، قشنگ وا نشه. که خطرناکترین جای دنیا همین دستشویی ایرانه، مخصوصا اون دستشویی که سنگ از در فاصله داره و دستت نمیرسه درونی و در خرابه. یعنی شما حتما باید نیمخیز بشینی، شلنگ هم تو دستت آماده، کسی واکت خیزشون برو